بینندگان عزیز، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. منابع محلی از کشور کویت خبر دادند که هزاران شیعه شیفته و عاشق سید و سالار شهیدان حضرت ابا عبدالحسین علیه السلام در کشور کویت مانند دیگر شیعیان سراسر جهان عزم خود را جزم کرده تا مانند سالهای گذشته در مراسم اربعین حسینی شرکت کنند. بر همین اساس شیعیان کویت با پای پیاده از صحرای عبدلی عبور کرده و وارد مناطق جنوبی عراق شدند. شایان ذکر است این شیعیان پس از تعیین کردن مسافت استان بصره عراق از تعدادی از استانها و شهرهای جنوبی این کشور عبور کرده و خود را به عتبات عالیات می‌رسانند. یک مقام ارشد سازمان ملل به شورای امنیت گفت که گروه وابسته به سنی‌های تندرو و تروریست داعش در حال قدرتمند شدن در آفریقا هستند. مقام ارشد مبارزه با تروریسم سازمان ملل روز گذشته به شورای امنیت گفت که بخش وسیع از آفریقا ممکن است تحت کنترل گروه سنی‌های تندرو و تروریست داعش و سازمان‌های تروریستی وابسته به آن قرار گیرد. در ادامه ولادیمیر اورنکوف، معاون وزیر مبارزه با تروریسم سازمان ملل متحد به اعضای شورای امنیت گفت که وابستگان گروه سنی‌های تندروی داعش منطقه عملیات خود را در غرب آفریقا و ساحل این کشور گسترش داده و یکپارچه کردند. معاون دبیر کل سازمان ملل در امور مبارزه با تروریسم هشدار داده است که شاخه گروه تندروی سنی داعش در افغانستان بزرگترین تهدید تروریستی خارجی برای اروپا است، زیرا این سازمان در حال تقویت خود است. به گفته که داعش توانایی‌های مالی و لوجستیکی خود را در 6 ماه گذشته بهبود بخشیده است. در گزارش اخیر آنتونیو گوترش، دبیر کل سازمان ملل متحد هم که ماه گذشته منتشر شد، گفته که مقام‌ها در اروپا در برابر حملات احتمالی در طول مسابقات فوتبال و المپیک در پاریس در حالت آماده باش هستند.